امروز واقعا امو اخلاقی پیامبری که مو امت محمد و آل محمد، آیا اون اخلاق امروز در بین از ما دیده میشه؟ مگر یکی به نام ابو لبابه شخصی بودن در یک میتینگ، مثل یک جلسه ای رفته بود. حالا پیغمبر او را فرستاده بودن در جلسه ای چی؟ بر مسیحی ها که برو از طرف مو حرف بزن. تو اینجا ابو لبابه چی کار منه؟ وقتی که در اون جلسه مونه یک جمله اشتباه که در اون میتینگ گفته بودن، در اون میتینگ اشتباه از دهان چی بیرون شده بود. بعد وقتی که از اون میتینگ بر میشه اینجا میفهمه که بعد این جمله ای که ما گفتیم به ضرر اسلام گفتیم. اینجا هستن که ابو لبابه چی کار منه؟ اینجا در دلش مثل یک آتش روشن میشه. مگه فردا روز قیامت خدایا ما چی آبرو و عزت نزد پیغمبر داریم، اما فردا روز قیامت ما شما چی جواب بدیم؟ خدایا این چی باشه؟ از همونجا حرکت مونه در مدینه میه. در مدینه میه یک بسیار رسی هم با خود میگره، رسی میگره میه خود را در چی؟ در همون مسجد پیغمبر که مسجد نبوی مولا خود را همون چی؟ بسته مونه. مگه خدایا تایی که تو نبخشیده مرا از اینجی وقتی مثلا همون بسیار دخترش یا پسرش میه گیره چی؟ از همون وقت غذا خوردن گیره رسمان رو باز منه. اونجا مگه تایی که تو نبخشیده ای خدایا ما همینجا باید چی باشیم؟ این حرف به گوش پیغمبر خدا میرسد که ابو لبابه آمده خود را در مسجد بسته کرده با رسی. اینجا از پیغمبر خدا میگوید خدا اگر می آمد من طلب مغفرت از برایش میکردم، اما خدا ابو لبابه رو میبخشد. حالا چند روز این از این وقت میگذرد، بعد پیغمبر بر خداوند عالم بر پیغمبر وحی میفرستد. پیغمبر خداوند عالم این بنده یک را گناهش را بخشیده است. وقتی که گناهش بخشیده است اینا پیغمبر به ام سلمه میگوید یا رسول الله اجازه بدهی که ما همین ابو لبابه بگیم؟ میگه فرقی نداره تو بگی دیگه. وقتی که این گبر میگه در مدینه آوازه از این پخش میشه که خدا گناه ابو لبابه رو بخشیده. مردم مدینه جمع میشن میخوایم میگه امیر اسپان را امیر رسید از گردون ازی خلاص کنیم. اینجا ابو لبابه چی میگه؟ ابو لبابه میگه که نه، ما میخواییم که این رسمان رو پیغمبر خدا باز کنه از گردن ما. وقتی که این رسید از گردون ازی باز منه، یعنی ابو لبابه اینقدر خوشحال میشه میگه یا رسول الله چیزی که سرمایه و دارایی دارم امیر صدقه میدیم در راه خدا. نگاه کن اینجا پیغمبر خدا چی میگه؟ پیغمبر خدا میگه به ابو لبابه ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. میگه خداوند عالم کسی که توبه کنه دوست داره و یحب المتطهرین انسان پاک باشه. پاک چی؟ یک ظاهر انسان داره یک باطن داره، اما باطن از ما که پاک باشه این چی؟ این نزد خدا بسیار عظمت داره، باطن انسان پاک باشه. وقتی که ابو لبابه این امو جایی هستن که حاجی صاحبان رفتن در مسجد پیغمبر ستونهایی هستن که به نام ستون توبه امروز یاد میشه. ستون توبه مولد در اون ستون توبه باید چی؟ حاجی های اسمو که وقتی که مولد در همون مسجد پیغمبر دو رکعت نماز بخوان. حالا